السلام علیکم شاگردای عزیز، امیدوارم خوب باشه و صحتمند باشین. فقرات کوتاه در زبان انگلیسی چند دانه داریم، برای شما تکرار میکنیم، شما اونها رو بیاموزید و همچنان حفظ کنید. پس درس رو آغاز میکنیم. But why اما چرا؟ why you چرا شما؟ so what پس چی؟ focus here اینجا تمرکز کنید. which one کدام یک be patient صبر داشته باش. why not چرا نه don't hide پنهان نکن. at least حداقل. carry on ادامه بدهید. move on حرکت کن. don't go نروید. این هم فقرات کوتاه بود در زبان انگلیسی، شما اینا رو بیاموزید. اگر دوستان درس ما رو خوش کردین، چینل یوتیوب ما را و فیسبوک ما را لازم لایک و سبسکرایب کنید. تشکر، بخیر باشین.